سلام. اگر شما هم درگیر سرفه‌های شدید هستید پیشنهاد میکنم این دمنوش خوشمزه رو درست کنید. مثل آب رو آتیشه، خیلی سریع سرفه‌های شما رو بهبود میبخشه. همراه هم باشین تا سریع اون رو آماده کنیم. احتیاج داریم به 2 عدد سیب که پوست اون رو میگیریم و داخل قوری قرار میدیم. بعد به اون هل و دارچین اضافه میکنیم. بهش آب جوش اضافه میکنیم و میذاریم روی بخار کتری تا دم بکشه. میتونید مستقیم همون رو روی حرارت بذارین تا حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت بجوشه تا زمانی که سیب ها کاملا نرم بشه و بپزه. بعد از اینکه سیب ها پخت اونها رو خارج میکنیم و رنده میکنیم یا اونها رو کاملا به حالت پوره با چنگال در میاریم. بعد از اینکه سیب ها کاملا پوره شد اونو داخل قوری برمیگردونم و میذارم 1 ربع دیگه روی حرارت کتری بمونه و خوب دم بکشه. یه ویدیوی دیگه برای درمان سرفه‌های شدید با پرتقال من قبلا آماده کردم، لینکش رو براتون میذارم. اون هم برای سرفه‌های شدید بسیار عالی هستش. من بعد از 1 ربع دیگه که روی حرارت سیب، دارچین و هل رو از اون خارج کردم و به وسیله گوشت‌کوب برقی کاملا موادم رو به صورت پوره در آوردم. دوست خوبم ممنون میشم که تا فراموش نکرده این ویدیو رو لایک کنید. دمنوش سیب شما آماده است. روزی 2 فنجون از اون رو میتونید میل کنید. انشاءالله که هر چه سریعتر سرفه‌های شما خوب بشه. از اینکه تا انتها همراه من بودین سپاسگزارم.